این آستان چو باغ جنان پایدار باد، چون مهتاب در فلکش بر مدار باد، چون کو سرفراشته در روزگار باد، چون فرش بر ثبات خود امیدوار باد، تا ابر و باد و دور قمر گرم کار باد، دارالعلوم عالی دارالقرار باد، دارالعلوم عالی دارالقرار باد. بسم الله الرحمن الرحیم. نحمده ونستعینه ونصلي على رسوله الكريم. قل انما انا بشر مثلكم یوحى الی. صدق الله العظیم. در درس گذشته از خصوصیت هر پیغمبر بیان کردیم که عبارت از معجزه، یعنی هرگاهی که خداوند تبارک و تعالی یک شخص را به عنوان پیغمبر، به عنوان رسول، به عنوان نبی برای هدایت بشر میفرسته، لازمه که بر ادعایی که میکنه مبنی بر این که او پیغمبر میباشه از جانب خداوند و به خاطر هدایت بشر آمده، یک دلیل سند هم داشته باشه. و بعضی از قیوداتی را که مجموعاً تعریف معجزه بود بیان کردیم که همونطور امر خارق العاده که از جانب خداوند تبارک و تعالی به دست مدعی صادق نبوت موافق با تقاضا و خواهش او صادر بشه و به وجود بیاد در خارج، به اندازه که هیچ کس توان مقابله با او را نداشته باشه، این را معجزه میگن، زیرا اعجاز می آوره و عاجز میکنه به نهایت درجه مقابله با او را. هر پیغمبر لازمه که همین معجزه را داشته باشه، چون که معجزه یک چیز خارق عادت که گاهی اوقات به خاطر اظهار عظمت و صداقت و شرف پیغمبر علیه السلام، گاهی اوقات به اساس تقاضای مخالفین و معاندین و کفار، و گاهی اوقات به خاطر بشارت و مژده به تابعین پیغمبر، متبعین پیغمبر، اصحاب پیغمبر ظاهر میشه. پس اولا معجزه را ظاهر که میکنه به دست پیغمبر خدا ظاهر میکنه، مصلحت باشه، حکمت پروردگار باشه، معجزه ظاهر میشه. حکمت پروردگار نباشه که چندین بارم کفار تقاضا بکنه که یک معجزه بیار ای پیغمبر، باز هم چون حکمت خداوندی و مصلحت به این نمی باشه او ظاهر نمیشه. پس به اختیار پیغمبر نیه معجزه که هر وقت پیغمبر بخواهه او معجزه ظاهر باشه. و این نیز باید بدانیم که هر امر خارق العاده هم که از یک کس صادر بشه او معجزه نمی باشه، زیرا در اینجا چند چیزه. حضرات علما می فرمایند که یکی معجزه، یکی ارهاس، یکی کرامت، یکی اهانت و دیگری استدراج و یکی آخر سحر می باشه.
همه اینها در قدم اول همو امر خارق العاده که برخلاف عادت خداوندی پیرامون مکونات یک چیز ظاهر بشه. لیکن بعض نسبت به شخصی که پیغمبر میخواه بشه در آینده نسبت به او ظاهر میشه. همونطور امر خارق العاده که نسبت به یک شخصی که هنوز پیغمبر نشده لیکن در آینده پیغمبر میشه اگر به وجود بیایه خداوند ظاهر بکنه او را، یه گفته میشه ارهاس، مقدمه، تهداب گذاری پیغمبری یک پیغمبر علیه السلام. طوری که نبی الله علیه السلام میفرمایه که پیش از این که من پیغمبر باشم هنوز وحی به من نیامده بود، از نزد بعضی از سنگریزه ها و صخره ها که می گذشتم گفتن السلام علیک یا رسول الله. می فرمایه که همال من میتونم همون سنگریزه ها، صخره ها و سنگ ها و شما نشان بدم. به می ترتیب واقعه ابرهه اصحاب فیل که در قرآن عظیم الشأن هسته که تقریبا 40-50 روز پیش از تولد مبارک پیغمبر خدا علیه السلام اتفاق افتاده، اکثر حضرات محدثین مفسرین رحمهم الله میگن که این از جمله ارهاصات مقدمه و تهداب گذاری نبوت نبی خدا علیه السلام که کعبه باید باشه تا ای که نبی برحق آخر زمان تشریف فرما باشه. وقتی که از کعبه دفاع میکنه از نبی خود دیوات چگونه در برابر مشرکین دفاع نمیکنه خداوند تبارک و تعالی. لحاظا ارهاس و معجزه هر دو نسبت به یک شخصه، لیکن یکی پیشتر از نبوت دیگری بعد از نبوت و بعد از ادعای نبوت. اما گاهی اوقات نسبت به متبع صادق و حقیقی او هم یک امر خارق العاده از او ظاهر میشه که به او کرامت گفته میشه. یک شخصی که مؤمن صادق باشه، مؤمن متعهد باشه، به شریعت پیغمبر خدا علیه السلام عمل بکنه با خاطر بیان صداقت همو پیغمبر. همین پیغمبر راستی ندهه، اگر راستی نمی بود به متبع او به پیرو او چگونه یه امر خارق العاده ظاهر می شود و با خاطر بیان شرافت همین نفر عند الله که پیش خداوند تبارک و تعالی عمل به شریعت موافقت با پیغمبر خیلی حیثیت بزرگ داره. پس این نفر هم که عمل میکنه و پیش خداوند جایگاه بسیار بزرگ داره، به دست همین ولی یک امر خارق العاده ظاهر میشه از جانب خداوند که این شخص متبع تابع، پیغمبر متبوع. پس نسبت به تابع چیز موجود میشه. یک دومی که معجزه ادعا را تقاضا میکنه که بگه من پیغمبرم، اینی رسول الله. هرچه که در ولایت و در کرامت لازم نیه که کرامت به اساس ادعای ولایت باشه. یعنی شخص نمیخواه که بگه من ولیم و نشانه ولایت من همین کرامت، بلکه اگر ادعای ولایت بکنه او ولی نیه. هیچگاه اولیاء الله حضرات رحمهم الله ادعای ولایت نکرده. پس این به خاطر اظهار شرف همین نفر و یک تصدیق به همون پیغمبر میشه از جانب خداوند تبارک و تعالی. از این جهت حضرات و علما رحمهم الله میفرمایند که کرامت یک ولی ای در حقیقت معجزه پیغمبر همون ولیه. وقتی که به پیش روی مهمان ابوبکر صدیق رضی الله عنه غذا میگذاره،
از زیر کاسه از این خورده میشه، از زیر کاسه رشد میکنه، نمو میکنه، زیاد شده میره همون خود غذا، تا ای که حتی خانم ایشان میگه قرة عینی، این بالکل خونکی چشم منه که ابوبکر صدیق اینطور جایگاه به نزد خداوند تبارک و تعالی داره که از کاسه ابوبکر صدیق از این طرف خورده میشه، از اون طرف نان بیشتر شده میره، تا ای که با پیغمبر خدا علیه السلام هم میبرن. بعد از او چندین نفر دیگه که به ملاقات نبی الله علیه السلام آمدن سواز و بزونام میبرن، بازم کس از خلاصی نیه. ای که به عصای صحابی عباد ابن بشر رضی الله تعالی عنه و اسید ابن حضیر رضی الله تعالی عنه به سر عصازونا چراغ مثل چراغ وری روشنی میده، به یک راه که میرن مانند یک چراغ، اما ای که راه ها جدا میشه هر کدام به کوچه خانه خود میره، اینجی باز چراغ متعدد میشه، به سر همو عصازونا چراغ از جانب خدا. این همگی می باشه کرامت ولی که به اساس اتباع صادق، به اساس پیروی حقیقی این محبوب خدا شده، لحاظا این را گفته میشه کرامت. کرامت هم به اختیار ولی نیه. انشالله در اخیر دروس بیان خواهیم کرد که کرامت قبل الموت هم هست، کرامت بعد الموت هم در بخاری شریف ثابت نسبت به صحابه مبارک، نسبت به اولیاء الله، که بعد از وفات ایشان هم کرامت در حق ایشان میتونه باشه و واقع و حقیقتا موجود هم هست. امر دیگه که او هم میباشه ظاهرا خارق عادت، برخلاف عادت، ولیکن او نه معجزه نه کرامت بلکه اهانت. گاهی اوقات از دست مدعی دروغین نبوت یک شخص ادعای دروغین میکنه که من هم پیغمبر، مسیلمه کذاب، ادعای دروغین میکنه که من خدا، دجال علیه اللعنه. از دست او هم بعض امور خارق العاده ظاهر میشه، لیکن نبی معنا که این امر خارق العاده دلیل باشه از برای صحت مدعایو. گاهی اوقات به این طریق میشه که برخلاف تقاضای او، برخلاف خواهش او یک امر خارق العاده ظاهر میشه. او یک چیز میخواه، برخلاف تقاضا و میلان او دیگه چیز ظاهر میشه. دجال دست خود خورمه کشه بالا چشم کور یک نفر که شفا حاصل کنه، چشم سالم از او هم کور میشه. این برخلاف تقاضا و میلانو. مسیلمه کذاب توف خود خور مندازه داخل چای یا داخل آب که این چای آب فواره بزنه، برعکس این چاک هست همو آب هم که داره همو رو هم خشک میکنه. این میشه اهانت به خلاف تقاضای او، از مدعی دروغین نبوت صادر شدن یک موضوع. گاهی اوقات اینطور دیده میشه که یک نفره که پابند به شریعت نمی باشه از او بعض امور خارق العاده سر میزنه بدون بکارگیری اسباب، هیچ سبب هم بکار نگرفته. میبینیم این نفره که بالکل به شریعت پابند نیه، نماز این نمیخوانه، روزه این نمیگیره و معاذ الله معصیت های کبیره را این میکنه، بازم میبینی که برو آب را میره، بازم میبینی که بعضی از کارهای خارق العاده میکنه. پس اینطور نیه که هر امر خارق العاده که موجود باشه او باشه کرامت، او باشه فلان. نه، اگر این باز موافق با تقاضا از او و میلان از او باشه، مخالف با میلان از او نباشه، این را استدراج گفته میشه. یعنی خداوند تبارک و تعالی این را مغرور میکنه که با خود خوبه باله که ما به اساس نافرمانی از پیغمبر، به اساس معاندت با دین، به اساس نخواندن نماز و فلان و فلان و فلان با اینکه کارا نمیکنم، منهیات شریعت انجام میدم، بازم این کارها از دست صادر میشه، این با خود خمه باله، غره میشه
و این در حقیقت یک نقمت از جانب خدا که میخواهد درجه به درجه، استدراج به این معنا یعنی کم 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 درجه به درجه خدا میخواهد که او به هلاکت برسانه. لحاظا به نزد بعضی از مردم از هر کس که یک امر خارق العاده ببینه میگه کرامت کرد. نه، کرامت شرایط داره. کرامت از اولیاء الله سر میزنه که متبع واقعی خود سنت نبی خدا علیه السلام و شریعت مقدس اسلام باشه و در عین حال خود کرامت هم مقصود نیه. مقصود همو اتباع شریعت. خیلی از اولیاء الله، خیلی از صحابه مبارک رضی الله عنهم اجمعین بودن که از اونا کرامت سر نزده. پس کرامت لازمه ولی نیه. لازمه یک ولی اتباع شریعت. هر کس که متبع شریعت بود ولی خدا. هر کس که به شریعت نبی علیه السلام عمل کرد، به سنت و به فرض و به واجب و دیگه، او می باشه ولی خداوند تبارک و تعالی. کسی او ولی بگه یا نگه، بشناسند او را یا نشناسند. از این جمله که گاهی اوقات از یک شخص غلط میتونه سر بزنه، امر خارق العاده می باشه سحر. ظاهرا این هم امر خارق العاده، معجزه هم امر خارق العاده. در معجزه هم قلب ماهیت یک چیز می آید، در این هم قلب ماهیت یک چیز می آید که ریسمان به اژدها یا به مار تبدیل میکنه. عصای موسوی علیه السلام هم به اژدها و به مار تبدیل میشه. لیکن خیلی فرقه در مابین سحر و در مابین معجزه. اولا سحر علم، او صاحب یک قوانینه. سحر کسبیه. هر کسی که همین قوانین خواند و باز عمل کرد، او صاحب یک ملکه میشه که به اساس پیاده کردن همون قوانین میتونه که از پیش او بعضی از امور خارق العاده موجود باشه. و به این ترتیب سحر بعض اسباب او غیر شرعیه. به این معنا که یعنی معاذالله باید که تا 40 روزی جنوب باشه، بر قرآن عظیم و شان پا بگذاره و بعضی از کارهای دیگه، گفته های کفری از او صادر بشه. به همراه همین اسباب غیر شرعی قوانین را که آموخت، او را خود پرکتس کرد، از او یک امر خارق العاده ظاهر میشه. این را هر کس کرده میتونه. هر کسی که می قانون بخانه و یاد بگیره. پس علم کسبیه از هر کس و ناکس چیکار میشه؟ صادر میشه و دارای اسباب غیر شرعی هم میتونه باشه. هرچی که معجزه او وهبیه، هبه، عطیه خداوند تبارک و تعالی به هر کس و ناکس هم نمیآید. فقط بر حضرات پیغمبرها علیهم السلام به ایشان میاد و کسی توانایی مقابله با او را نداره. همگی عاجز. هرچه که سحر، یک ساحر در مقابل ساحر دیگه قد علم میکنه، کوشش میکنه که سحر او را بشکنانه و مغلوب بکنه او را در برابر خود. ولیکن عصای موسوی که میآید همگی محو بود میکنه. اینجا ساحرها میفهمند که این سحر ما تا به معجزه پیغمبر زمین آسمان فرق داره. این کاری که حضرت موسی کلیم الله میکنه این سحر نیه. به این خاطر تید استفاق و مفتکن و ایمان میارن به جناب حضرت موسی کلیم الله علیه السلام. از جمله خصوصیت هایی که به یک پیغمبر می باشه، یک خصوصیت خب توان قوی، قدرت بزرگ که عبارت از معجزه او بیان شد. خصوصیت دوم می باشه بلندترین مرتبه علمی. ما و شما خب مراتب علمی خیلی داریم. از اول که شروع بکنی باز بالاتر از میشه فوق دکترا و بالاتر از میشه پروفسور. این همون مرتبه های علمیه که به یک نفر
داده میشه هرگاهی که کسب علم میکنه. لیکن بالاتر از همه که هیچ بشر دیگه به او رسیده نمیتونه، او علم مخصوص پیغمبر میشه. هیچ کس دیگه به او مرتبه او قله علمی رسیده نمیتونه، که همو قله علمی را وحی گفته میشه. همون طوری که معجزه وسیله امتیاز در مابین پیغمبر و غیر پیغمبر، وحی هم بلندترین مرتبه علمیه که فقط به پیغمبر میتونه باشه ثابت، به ده کس ثابت شده نمیتونه، ده کس او ادعا کرده نمیتونه، ادعای او غلط نباشه، او مدعی دروغین نبوت گفته میشه اگر کس بعد از محمد مصطفی علیه السلام باید که به ما وحی میشه. این وحی خود پیغمبر وسیله تمیز خود قرار میده. قل انما انا بشر مثلکم یوحی الی، من مثل شما بشرم. در بشیرت خواهم میگه برابر، لیکن اون چیزی که مایه تفاوته او صفته، او یک کیفیته. پس به گوشت و پوست و فلان نمیشه تفوق، بلکه به معنا میشه، به خود وحی میشه. یوحی الی، به ما وحی میشه، به تو وحی نمیشه. وحی در لغت به معنای اعلام، به طور سریع یک چیز اعلام کردن. وحی به معنای الهام، در قلب یک کس یک گپ خوب انداختن. وحی به معنای علم غریزی و طبیعی یک کس گردانیدن. و اوحینا الی النحل، ما وحی کردیم به زنبور عسل. و یعنی چه؟ یعنی در طبیعت از او همین معلومه قرار دادیم و همین علم قرار دادیم که از همین طریق و از همین چیزها استفاده بکنه، این طور خانه با خود اختیار بکنه. اوحینا الی ام موسی، ما با مادر حضرت موسی وحی کردیم، یعنی الهام کردیم ما. و اوحی الیهم ان سبحوا بکرة و عشیا، حضرت زکریا علی نبینا و علیه السلام به متبعین خود اشاره میکنه، یعنی اشاره میه. پس اشاره، الهام و یک خود اعلام سریع، این همه معنای لغوی وحی که از این مجموعه باز گرفته میشه معنای اصطلاحی وحی. همونطور علم سریعی که خداوند تبارک و تعالی به قلب یک پیغمبر بیاندازه که هیچ کس دیگه دارای او علم نباشه، همون را گفته میشه وحی. یکی وحی جلیه، مقروء، تلاوت میشه. یکی وحی خفیه، هرچه که پیغمبر بفرمایه او وحی از جانب خداوند تبارک و تعالی. و ما ینطق عن الهوا ان هو الا وحی یوحی علمه شدید القوا. وحی هم یعنی چیزی که از زبان مبارک نبی بیرون میشه، او هم وحی از جانب خدا. اما یکی وحی جلیه که الفاظ هم از جانب پروردگار میباشه، در از او تصرف و تغییر شده نمیتونه. آیا نیاز به وحی هسته؟ مراتب علمی ما و شما، یعنی اسباب علم پیشتر در اوائل هم بیان کردیم، خب باز هم مختصر بیان بکنیم. حواس سلیمه، چشم و گوش و بینی و دست و این چیزا، یعنی حسه بویایی، بینایی، شنوایی، ذائقه، لامسه، این 5 حواس ظاهره که به اساس او ما میتونیم در صورتی که سالم باشه حواس، که همین چیزهایی که به او تعلق داره او را ببینه، بشنوه، مساس بکنه، ببویه و بچشه. لیکن همه اشیاء کو در محسوسات منحصر نیه، بلکه بعضی چیز هست که فرا محسوسه، ماورای حسه، که این باز مرتبه حواس ختم میشه. دایره که به او دایره حواس میتونه احساس بکنه و سبب علم به ما و شما بشه، کار از او ختم میشه، توقف میکنه. یک چراغ را خداوند تبارک و تعالی در قلب ما و شما روشن کرده به نام عقل.
که او باز فرامحسوسه، بالاتر از محسوساته. چیزهایی که حس او را درک کرده نمیتونه عقل او را درک میکنه. ولیکن بعضی از چیزها هم هست که عقل باز درک کرده نمیتونه. عقل پیشتر بند کرده بود مثل یک ترازویه، کفه ترازو. چقدر در این کفه میگنجه؟ خب به اندازه که میگنجه به همون اندازه در خود جای میده. بیشتر از او ما نمیدونیم که تا کفه 1 کیلویی یا 2 کیلویی ما 50 کیلو یا 100 کیلو 200 کیلو ما بیایم بار کنه. عقل هم یک حد و مرز داره. مثلا چی چیز رضای خدا رو جلب میکنه، چی چیز رضای خدا رو جلب نمیکنه بلکه غضب خدا رو جلب میکنه. ما و شما آفریده شدیم به خاطری که کار انجام بدیم که خداوند تبارک و تعالی از ما و شما راضی باشه. این تو کار انجام نشه که خداوند از ما و شما ناراض باشه. ها از این مکونات استفاده بکنیم لیکن به طبق رضای خدا. عقل کی میتونه که بفهمه که رضای خدا در چیه و نارضایتی خدا در چیه؟ زیرا بسیار از اوقات عقل مغلوب وهمه، مغلوب شهوته، مغلوب غضبه. او کی میتونه که همین چیز معلوم میکنه؟ پس هر کارم و هر چیزم کار عقل نیه. پس از این خاطر میبایست که یک چیز دیگه باشه، وسیله دیگه باشه فراتر از عقل. بجای که عقل علامت سوال میده و نمیتونه که کار بکنه، اونجا میبایست که یک وسیله دیگه باشه تا ای که مشکل نفره و گفته نفره، سوال نفره حل بکنه. او نیه مگر وحی که خداوند تبارک و تعالی به قلب پیامبر خود یک معلومه مندازه. یک چیزی که ندیده، یک چیزی که عقل او را نمیدانه، موضوع خود حساب و کتاب، قیامت، وزن اعمال، از مرده در قبر پرسیده شدن، جنت و دوزخ، او چیزایی که عقل هم او را نمیتونه به حقیقت کامل او برسه. این جواز مسئله وحی توحید، این مسئله وحی می باشه که بر خداوند تبارک تعالی بر نبی خود این وحی میکنه و خصوصا موضوعاتی که بعداً موجود میشه در عالم دیگر یا برزخ یا ای که در قیامت، اینا همه به وسیله وحی معلوم میشه. پس از برای وحی یک حقیقت هست دیگه. طوری که امروزه گاهی اوقات از همین علم هیپوتیزم یا هیپنوتیزم از این کارایی صورت میگیره، اگرچه که سحره، جادوی غیر مشروعه، لیکن در این علم یک نوع بیهوشی و بیخودی با همون نفره که بالا از او همین علم تطبیق میشه به وجود میاد که حتی گاهی اوقات همون شخص میتونه که اسم دیگر به او تلقین بکنه که اسم تو محموده، حالا که اسم تو حامده، لیکن به او تلقین میکنه که اسم تو محمود و بعض معلومات به او موجود میکنه. از این طریقه همون عالم و همون شخص که همین علم داره معلومات به او موجود میکنه که بعد از اینکه با خود بیایه تا دیر وقت همون اسم برای خود او اسم میگذاره و به همون اسم خود صدا میکنه. همون معلومات که هست در ذهن او میباشه. وقتی که بشر میتونه که یک معلومات به اساس یک علم کسبی که هر کس میتونه رو کسب بکنه به ذهن یک نفر، به قلب یک نفر جاسازی بکنه، خداوند تبارک و تعالی چگونه قادر نمیباشه که در قلب مبارک بنده خود که پیغمبر میباشه او باز بعض معلومات فراعقلی او باز موجود بکنه. لحاظا همین تکنولوژی جدید و علوم جدید هم تایید میکنه که وحی حقیقت داره. به اساس این وحی که گفتیم جلی
بحث ما بسر وحی جلیه. خداوند تبارک و تعالی دستورالعمل زندگی بنده که چی کار مورد رضای خدایه و محل رضای خدا، چی کار محل غضب خدایه، چی چیز باعث سعادت ابدی، چی چیز باعث شقاوت و بدبختی ابدی میشه، همون را به بنده های خود به وسیله پیغمبر ارائه میکنه. لیکن یک واسطه در مابین خدا و در مابین پیغمبر وجود داره که او فرشته می باشه. خداوند تبارک و تعالی همی دستور العمل، همی قانون کلی را به وسیله فرشته خود بر قلب مبارک نبی خود علیه السلام نازل می فرماید. گاهی اوقات ظهوری، گاهی اوقات قلبی که در قلب می اندازه. پیغمبر می فرماید که انزلت علیه سورة آنفا، اعمال پیشتر به ما یک سوره نازل شده. الواح حضرت موسی علی نبینا و علیه السلام صراحتا نقش می بنده در کوه طور، به کوه نور گفته میشه، جبل النور، در صحرای سینا در نزدیکی های خود اسرائیل. پس به اونجی یعنی این وحی از طرق مختلف میتونه که بیاید. به وسیله دستور عمل زندگی بنده در دنیا و آخرت، اموری که ضروری باشه در دنیا و آخرت او را بیان میکنه. از این جهت پس یکی ایمان به خود وحیه که انسان میبایست به وحی، به خصوصیت پیغمبر ایمان داشته باشه، ورنه تعارض با قرآن عظیم و شأنه. ایمان به فرشته که وحی میاره که این فرشته یک جسم نوریه، به اشکال مختلف میتونه خود بگردانه. بندگان مقرب خداوند تبارک و تعالی که معصومه، عصیان و نافرمانی پروردگار نمیکنه، خورد و نوش نداره، زن و مرد از برای ایشان نیه که توالد و تناسل داشته باشه. به این طریق ما به فرشته های خداوند تبارک و تعالی ایمان میاریم. تعداد از اونا خود خداوند تبارک و تعالی میفرماید که و لا یعلم جنود ربک الا هو، بغیر از پروردگار دیگه هیچ کس جند و لشکر خداوند تبارک و تعالی را که فرشته ها می باشه، هیچ کس دیگه تعداد از اونا نمیتونه داشته باشه. مقرب ترین از اونا جناب حضرت میکائیل، حضرت جبرائیل، اسرافیل و اسرائیل می باشه. و به وسیله جناب حضرت جبرائیل علیه السلام وحی بر پیغمبر ها می آید که منحصر میشه در 4 کتاب: تورات، زبور، انجیل و قرآن عظیمشان، آخرین کتابی که بر آخرین پیغمبر به خاطر هدایت آخرین امت نازل شد. و صحیفه های هم هست در قرآن عظیمشان، صحف ابراهیم و موسی ذکر از پس صحیفه هست که برخی میفرمایند که 10 صحیفه به جناب حضرت آدم علی نبینا و علیه السلام، 50 صحیفه به جناب حضرت شیس علیه السلام، 30 صحیفه به جناب حضرت ادریس علی نبینا و علیه السلام و 10 صحیفه به حضرت ابراهیم خلیل الله علی نبینا و علیه السلام نازل شده. که اگر همینطور باشه در این صورت مراد از صحف موسی همون الواح 6گانه حضرت موسی که در از او تورات شرف نزول پیدا کرده. پس میبایست که به کتب خداوندی که برای هدایت بشر فرستاده شده ایمان آورده باشه. به همگی کتب، به همگی صحف. ما و شما لا نفرق بین احد من رسوله، به می ترتیب در ما بین کتاب ها هم تفاصیل نمیاریم که این را قبول داریم او را قبول نداریم. لیکن ایمان فرق میکنه. به صحیفه های سابقه، به کتاب های سابقه ایمان اجمالا ما ایمان داریم به که خداوند تبارک و تعالی به خاطر هدایت بشر و امتهای سابقه تورات فرستاده. به تورات ایمان داریم به این ترتیب که کتاب خداه و کتاب خدا بوده. به انجیل ایمان داریم
به خود زبور ایمان داریم، به صحف که بر حضرت ابراهیم و موسی و بر حضرات انبیاء دیگه شرف نزول پیدا کرده ایمان داریم، لیکن اجمالاً ما همین که اعمال گفتیم ما ایمان داریم به که خداوند کتب بر امتهای سابقه یعنی بر پیغمبرهای سابقه به خاطر هدایت از اونا فرستاده. چرا اجمالاً؟ زیرا تفصیلاً وقت علم بر یک چیز لازمه که شما به او عمل بکنید. تا هنگامی که عمل به او لازم نباشه تفصیل از او چی میکنید؟ و دیگه ای که بعضی از این کتاب‌هایی که همال به دسترس می باشه تحریف شده، ما محل تحریف او رو نمیفهمیم که کجا ازی تحریف شده کجا ازی نشده. پس مجملاً ایمان داریم به کتب پروردگار، اما نسبت به قرآن عظیم شان یکی ایمان اجمالیه که هر بنده مکلفه، خصوصا امت نبی خدا علیه السلام که ایمان داشته باشه بی که این کتاب از جانب خداوند بر پیغمبر علیه السلام شرف نزول پیدا کرده. ایمان اجمالی چیزی که با مابین امی قرآن باشه با مابین امی دو وقایع باشه ما به ایمان دارم. از سوره ها آیه ها حروفی که در امی سوره ها و آیات بکار رفته کلماتی که در امی سوره ها و آیات بکار رفته من ایمان دارم، اگرچه که تعداد رو نفهمه که چند حرف داره، چند کلمه داره، چند آیه داره، چند سوره داره، هیچ چیز نفهمه، بازم ایمان از او مدار اعتبار. این فرض عینه بر هر بنده مسلمان. یکی دیگه ایمان تفصیلیه. ایمان تفصیلی فرض کفایه، هر آیه از خود خو کردن الفاظ زور معنای او را و دیگه زور این را از خود خو کردن تا ای که به طبق زو عمل باشه. عمل قائمگی مسلمان ها مکلفه، لیکن دانش زو این باز فرض کفایه. یک چند نفر به هر محله و به هر منطقه یک نفر حداقل باید باشه که بر کتاب الله علم داشته باشه، تفسیر ترجمه قرآن عظیم شان بدانه تا ای که او باز بگه به مسلمان ها و مسلمان ها باز به طبق زو عمل بکنن. اگر در کدام محله در کدام ده قریه یک عالم نبود که قرآن عظیم شان ترجمه و تفسیر زور بلد باشه همگی مردم منطقه گناهکار میشه. پس این فرض کفایه خود ایمان تفصیلی که مقصود از او تعلیم و همچنین مقصود از او خود رساندن قرآن عظیم شان میباشه و عمل کردن بو. در این حال جناب حضرات علما رحمهم الله میفرمایند این ایمان به قرآن عظیم شان، لیکن هر کسی که عیب بتراشه به قرآن عظیم شان، هر کسی که استهزا بکنه به قرآن عظیم شان، هر کسی که انکار بکنه از یک آیه از آیات قرآن عظیم شان، چی که از یک کلمه از کلماتی که در قرآن عظیم شان مذکوره، هر کسی که شک بکنه در قرآن عظیم شان او کافره. به می ترتیب هر کسی که قائل باشه به تحریف قرآن عظیم شان که بگه قرآن عظیم شان بعد از پیغمبر خدا علیه السلام دستخوش تحریف و تبدیل شد، کمی در از او آمد زیادت در از او آمد، صحابه معاذالله به گفته از او خیانت کرد در خود قرآن عظیم شان. کسی که به این فکر باشه که قرآن تحریف شده او کافره. پس هر نوع بی‌اعتنایی، بی‌احترامی، عیبجویی، شک، استهزا، انکار، اعتقاد به تحریف این کفر میباشه، هر کس که میخواه باشه. و نسبت به حضرات ملائکه گفتیم یک اعتقاد مؤمنه که معصوم میباشن از گناه، مثل پیغمبرها علیهم السلام که معصومن اینا معصوم میباشن، یعنی گناه از اونا سر نمیزن. یک دو سوال بگیم درس خاتمه میدیم. یک سوال اینه که این چگونه معصومه حالان که با خداوند تبارک و تعالی گفتن که اتجعل فیها من یفسد فیها و یسفک الدماء و نحن نسبح بحمدک و نقدس لک، اینا خب به ظاهر اعتراض کردند که ما مستحق خلافت روی زمین
و کسی که خونریزی میکنه، کسی که فساد فی الارض میکنه، انسان چگونه برای به زمین خلیفه قرار میده؟ ولیکن حقیقتیه که این اعتراض نیه بر خداوند تبارک تعالی، این استفساره، حکمت طلبی. حکمت چیه ای خدایا؟ کارهای تو خو بی حکمت نیه. با ما خو گزارش رسیده و میدانیم از لوح محفوظ با ما گزارش رسیده که همین انسان خونریزی میکنه ناحق در روی زمین، همین انسان فساد فی الارض میکنه در روی زمین. حکمت چیه؟ خداوند تبارک تعالی میفرماید که انی اعلم ما لا تعلمون. از این انسان آدم خاتمه، از این انسان پیغمبرها، از این آدم جناب نبی الله علیه السلام و حضرات انبیاء اولیاء الله صلحا مؤمنین، از این ظاهر میشه که همگی عبادت مر میکنن، همگی به سوی ما فرا میخوان. پس با خاطر ابو جهل که پیدا میشه خلاصه نیه که و حکمت خداوندی تقاضا نمیکنه که کنار بگذاره خیر کثیر را. موضوع هاروت و ماروت هم یک موضوعه که او هم حشویه و بعضی از افراد اعتراض وارد میکنن که هاروت و ماروت خود تعلیم سحر میکرد به مردم، حالا که ملکین میباشه، دو فرشته میباشه به بابل هاروت و ماروت در بابل، اینا تعلیم سحر به مردم میکردن. سحر هم خب بعض اسباب او یا غیر شرعیه یا مطلقاً فساد فی الارض دیگه. خلاصه جوابی که جناب حضرت حکیم الامت اشرف علی تانوی رحمه الله بیان میداره و داشته، علاوه بر جوابای کثیر دیگه اینه که در زمان حضرات انبیاء علیهم السلام بنی اسرائیل، شیطان همینطور القا کرد به مردم که اگر سلیمان بود، اگر حضرات انبیاء دیگه بوده، اینا میگی به اساس طلسمات و سحر بر شما حکومت میکرده. پس شما هم بیاموزید طلسم و سحر را و گفته پیغمبرها قبول نکنید تا که خود شما صاحب قدرت بزرگ بشه، خود شما صاحب حکمت و جاه و جلال بشه. خداوند تبارک و تعالی این دو فرشته را مفرسته تا ای که به مردم تعلیم سحر بده. به چی خاطر؟ به خاطری که بیان بکنه که سحر تا معجزه فرق داره. سحر علمه، سحر کسبیه، تعلم و تعلیمیه، هر کس میتونه بیاموزه. لیکن معجزه وهبیه، معجزه هر کسی نیه، با معجزه مقابله شده نمیتونه. پس او تسلط شاهانه که جناب حضرت سلیمان علی نبینا و علیه السلام داشته نه به اساس سحر بلکه به اساس معجزه بوده. فقط به خاطر تمییز در مابین سحر و در مابین معجزه اینا فرستاده شدن تا ای که بیان بکنه که سحر چنینه و چنانه. حتی میگن به خود زنا در هنگام تعلیم دهی که این سحر ایتونه فلا تکفر، کافر نشی یک دفعه. سحر مؤثر حقیقی نیه تا خداوند تبارک و تعالی تأثیر در از او موجود نکنه و خلق نکنه همو امر خارق العاده را بعد از سحر، از این قبیل چیزهای دیگر. پس بر عصمت حضرات ملائکه هیچ کدام خلل وارد نمیشه و ایمان هم به می ترتیب باشه که حضرات ملائکه بنده های معصوم پروردگار که سبقت قولی بر خداوند تبارک و تعالی نمیکنه، پیش از اینکه به او چیز گفته باشه کار نمیکنه، در کار تأخیر نمیاره و میباشند عباد الرحمن و عباد الله مکرم به نزد پروردگار که بعضی از کارها را خداوند تبارک و تعالی با آنها دستور میده و به اساس او همو کار پیش میبره. و صلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و علی آله و صحبه اجمعین. برای شناختن سحر و جادو چه علائم و نشانه‌های وجود دارد که بفهمیم؟ او را دیگه باز خود کسانی که همین علم جادو را آموختند او میفهمند که ضدی سحر چیه، سحر شکن چیه، یعنی طلسم و طلسمات. کسی که او علم نخوانه دیگه باز نمیفهمه که جادو شده نشده و چگونه. یک کسی میگوید من اگر ولی نیستم خالی هم نیستم، آیا چگونه است؟ بیشتر گفتیم همین ادعای ولایت یک خودشو به معنای خط بطلان
بر همو عمل کرد خود کشیدن به این معنا خط بطلان که او ولی نیه، ولی نیه. و یکی اینه که به صورت مزاح بگنه. خب پیشتر گفتیم هر کسی که نماز پنجگانه را بخوانه، روزه را بگیره، واجبات و فرایض انجام بده، از منهیات خود نگه داره، او ولی خدا. اور او بگه یا نه شما به چشم دیگه به او نظر بکنید، او ولی خداوند تبارک و تعالی بود. بعضی حضرت معاویه را دشنام میدن و میگن که وی صحابه نیست. دروغه دیگه، غلطه. اصلا دشنام دادن صحابه او خود از او فسق، اگر حلال بدانه کفره، چی برسه به که ثواب بدانه. صحابه بودن در خواهر از پیش پیغمبر خدا علیه السلام حضرت ام حبیبه، خال المؤمنین، مامای همگی مسلمان ها می باشه، مسلمانی که مسلمان باشه دیگه. و چگونه میشه که صحابی نباشه؟ یعنی پیغمبر نفهمید که ایمان این شخص دروغینه. این نفر بعد از 1400 و چند سال یا آمده میگه که ایمان ابو سفیان و ایمان معاویه اینا ایمان دروغین بوده معاذ الله. خب بالکل نسبت جهل به نبی الله علیه السلام او ندانست، او تشخیص نکرد، خواهر از اونا هم گرفت. همیشه با پیغمبر خدا علیه السلام نشستن داره و خستن داره، اما یک کس دیگه فهمید. این جسارت بس عظیمه، یا رافضی میکنه یا همدست رافضی که موجودیه، دیگه کس این جسارت به خود نمیکنه. و صلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و علی آله و صحبه اجمعین.